یو گایز، چیپس و پفک رو جمع کنید چون قراره ویدیوی باحال ببینید. احتمالا خیلیاتون میدونید من در گذشته زندگی خیلی سختی داشتم و از زیر صفر کارمو شروع کردم. این دفعه اومدم تا تمام خاطراتی که قبل از یوتیوب داشتم رو براتون تعریف کنم. مثلا چه جایی کار کردم، کجا یوتیوب شروع کردم، چه سختیایی کشیدم و خیلی چیزای دیگه. هدف ساختن این ویدیو اینه که بهتون بگم با تلاش به هر چیزی که دوست دارید میرسید. به گذشتم افتخار میکنم و یادم نمیره از کجا اومدم و به کجا رسیدم. خلاصه امیدوارم کلی حال کنید و لذت ببرید. آره یکم شما نیکوسی؟ آره خوبی؟ باورم نمیشه. قربونت برم. اسم چیه؟ یوسف. سلام. یوسف. یو من و یوسف در یک خواب. خب خونه خاطرات من توی این شهر کوچیک توی ترکیه، اولین خونه‌ای که من توی زندگی کردم این بود قبل اینکه یوتیوب شروع کنم. و یه خونه یه خوابه خیلی کوچولو طبقه اولش و یادم خیلی هم نمور بود، ولی خب به خاطر جایی که داشت لب ساحل بود و یه فضای خیلی خوشگلی داشت. اینجا اونجا هم ساحله. این خونه رو گرفتیم و یادم وقتی که اومدیم دفعه اول از ساحل اینجا رد شدیم گفتم کاش میتونستیم اینجا خونه بگیریم به مامانم. بعد خیلی شانسی یه خونه اینجا پیدا کردیم و یادم اون موقع اجارهش فکر کنم 650 لیر بود، ولی پولی که ماهانه ما داشتیم برای خرج کردن 50 یا 100 لیر ارزونتر از اجاره خونه بود. یعنی یه چیزی هم باید میذاشتیم رو اون پوله تا بتونیم اجاره خونه اینجا رو بدیم. خیلی واقعا دوران سختی بود و کل کاری که من می‌کردم بود که داشتم با گوشی که داشتم اون موقع سریال ببینم، فیلم ببینم و مات و مبهوت در اینکه یه آینده چی میشه. خیلی خاطرات دارم توش، یادش بخیر. واقعا این سختیایی بود که اینجا شروع شد و هیچ وقت خوش نگذشت اینجا هیچ وقت بهمون، چون حتی غذایی هم سخت بود مواد غذایی تهیه کردن. و جالبه بدونید اون مارکت رو می‌بینی اونجا، این مارکته یه بار من پول نداشتم رفتم بهش گفتم آقا برای من 3 روز دیگه پول میرسه، میتونم من ماشین رد شد گفتم میتونم من آیدیمو بذارم اینجا یه سری چیز بردارم بعد 2-3 روز دیگه بیام پولشو بدم. که یارم خیلی رو گفت نه تو نمیتونی. الان امروز دیدمش تو نه اون برو خودش برد نه من برو خودم. نمیخواسته بده دیگه، کاری که نمیشه کرد، ولی من اگه بودم این کارو میکردم. اگه اشتباه نکنم این واحد بود. آره اینجا اولین خونه بود که من با مامانم زندگی می‌کردم. موقع پارسا ایران بود، ولی یادم انقدر نم داشت خونه که تمام در و دیوار کپک میزد هر روز از نم و مامانم اصلا استخونهای بدنش یه ذره مشکل پیدا کرد. به خاطر همین تصمیم گرفتیم که اینجا رو رها کنیم بریم خونه‌ای که من توش یوتیوب شروع کردم. حالا میریم سراغ اون خونه، بهتون همه چیزو قراره امروز نشون بدم. با من باشید. بچه‌ها اینجا البته این دوران من و مهدی همدیگه رو نمیشناختیم، ولی اوایل بود اینجا جایی بود که من میومدم میشستم اینجوری و به آینده فکر میکردم که چه کاری میشه کرد و خیلی دوران سختی بود چون هیچ امیدی نداشتم و واقعا اصلا نمیدونستم چی قراره بشه در آینده. بیشتر چی به ذهنت میاد؟ مثلا چی کار کنی؟ مثلا به چه کاری فکر میکردی؟ تو فکر این بودم که بتونم
یه کاری پیدا کنم اینجا مثلا مهاجرت کنم بعدم برم یه کشور بهتر اونجا برم مثلا چیکار کنم اونجا یا درس بخونم در کنار درس خونم برم توی فروشگاه گیم استاپ کار کنم چون گیم و این چیزا ولی خیلی بعد اینجا هم تابستونا همه می اومدن آبجو و آفتاب و اینا البته ما میادیم تخمه میخوردیم چون آبجو اینا گرون بود اینم بود از نادر بود اسم مستعملش هم چیزی ولی اون موقع پارسا اینجا نبود و اینجا رفتیم که بریم و هیچ زبان ترکی هم بلد نبودم روز اول بود اومده بودیم هیچ جا کار به اون نمیدادن چون خارجی بودیم اجازه کار نداشتیم خیلی زیادایی بخوام مثلا فقط 3-4 ساعت اینجا میتونم براتون حرف بزنم ولی بیاد بریم سراغ ادامه ویدیو هوا خیلی سرده تمام دستام قرمز شده تا اینطور خیلی من که اصلا سریع اخیرم وقتشه که دیگه خدافظی بکنم با اینجا و خاطرات سخت دوران گذشته و فکر نکنم دیگه تو عمرم برگردم به اینجا و اینجا رو ببینم در صورت یه خدافظی جلوی بچه ها ولی حس خوبی بهت داد نه؟ به من که حس خوبه بای بای آره این بینا میده خبر؟ بیدمی یکی از بهترین آره دوشی سمانه چند سالته؟ 15؟ خیلی خوشحالم خیلی آره من شرفتی کرده خیلی نامه چی کار میکنم؟ قدش من عشق منی قدت بلندتر از فیلم واسه آره همه میگم دیدم کمک میتونی میکنی فیلم برداری اینا میکنی خیلی خفن یعنی همین سورپرایزات خوب بود کارش خیلی کبودش کبود برای خوب شده دعوا کردی من رسیدم بیرون مدرسه زنن رفتم چرا؟ قبلا دعوا بوده بزرگ بوده از خودش؟ نه اصلا یه بی هوا داد دو چرخه بود نمیشه تو سلام بود بی هوا داد یه در سگ دستش بشین ولی میبینی خوبی یک ولی مرد یه عکس بگیر بیا پیشت باز یاسه سروش رو زیاد شنیده بودم از مهدی میگفت همیشه خیلی میاد ازم ویدیو اینا میگیره خیلی راجع میزنی دارم فکر کنم خوابم کارهای یوتیوب دیگه نمی‌کنی مهدی رفته اینو یه مردی واسه بله سال یوتیوبر هم بشه توه؟ نه پابجی باز و پابجی میزنه خفن چطوری تو؟ همیشه همینجا شما تو درست کردید خیلی بد بچه گلیه باش دوشکت باشه یوتیوب هم شروع کن یاد بگیری باش هر چقدر تونستی یاد بگیر دعوا اینم نکن کاری داشتی من بدیه نه میام یانووا با هم ویدیو میگیریم بذار یوتیوبش نه میاد یه هفته اشتباه میه پیش خودم مهمون من امشب بیا اونجا ببینم استانبول سلام علیکم خاطر خوب ماشاءالله قد $2 حالا میخوام برم بهتون یکی از مغازه‌های نشون بدم که وقتی کار پیدا کردم کار تمیزکاری خونه و مغازه و این چیزا بود و من این مغازه رو تمیز کردم برای کل روز تمیز کردم اینجا رو و فکر کنم 15 لیر 20 لیر حقوقش بود. بگو باش چی میتونستی بگی؟ و اون موقع باش چی میشد گرفت؟ میشد یه لوبیا چیتی کنسرو لوبیا گرفت و مثلا یه ماست در همین حد و اینجا بود. بذار من پیداش میکنم. پیداش کردم بهتون میگم.
خیابون همیشه افتضاح بوده از ترافیک. افتضاح 1.5 ساعت افتضاح بوده. نیما جان شما به حرفی حدیثی یه اعتراضی تشکر ویژه هم میکنم از نیما. مرسی عزیزم. توی دیسکریپشن هم چنلشو میذارم. یکی از ویدیوهای 12 دقیقه گیم 12 دقیقه رو نیما ادیت کرد و الانم که تصویربرداری این کارا رو داره میکنه. خیلی کارش بیسته. دنبال ادیتور و تصویربرداری که اگه ترکیه باشید میتونید ازش استفاده کنید، ولی اگه دنبال ادیتور هستید خارج از ترکیه میتونید رو نیما حساب ویژه باز بکنید. قشنگ. دمت گرم آریا. باعث افتخار بود همکاری با شما. نیما خودت چه حسی داری وقتی من اینجا دلم میگیره یه خورده که اینجا رو میبینم، مخصوصا اینجا خیلی اینجا خیابون دست دوم فروشاست. ما احساس میکنیم وسط مثلا چیه جهنم. نه اینجا دست دوم همه چی میفروشه. یادمه اومدیم اینجا خرید کردیم. چه اینو تختو این مغازه رو کوبیدنش همین می‌بینی سر نبشه اینجا شد یه املاک، بعدش فکر کنم شد یه رستوران. من اینجا رو تمیز کردم ولی الان کوبیدن ساختنش. تو اون ویدئویی که تو یوتیوب گرفته بودم نشون داده بودم هنوز مغازه بود. می‌دونی من با افتخار این چیزا رو تعریف میکنم. هیچ وقت یادم نمیره از کجا اومدم اینجایی که الان هستم و امیدوارم که این ویدیوها اون شور و شوق تلاش کردن رو توی وجودتون زیادتر کنه، چون حداقل همین 2 نفری که توی این ماشینن میدونم من از کجا به کجا رسیدم واقعا. اوی نزنی به ما تلنگری میشه و این یکی از مغازه ها بود. الان میرم سراغ یه کافه دیگه هم من تمیز کرده بودم، اونم بذار بریم ببینیم چی شد. میگم همین بود. آره کافه اینا. کدومه؟ همین که اون رو به رو زده. اونجا؟ آره ناشش دوش اینا. این بود. الان نونوایی شده. کافه بود. چقدر اینجا کار کردی؟ یادش بخیر. یه روز دیگه تمیزش کردم. میخوای بریم یه چیزی ازش بخریم؟ بریم یه چیزی بخریم ازش؟ والا من فکر کنم همون باشه که رفته بودی پیشش. صاحبش نبود، من فقط رفتم تمیز کرده بودم. خوشمزه هم داره. چیزای خوشمزه چی بگیریم؟ مرحبا. آقا 3 تا اینو بگیر بخوریم. یه چیزی آبی گوشتانه بو چی بگیرم؟ کدومش خوشمزه تر؟ اوفا کوکیلر. همینجوری یه چیزی بگیریم یه لبی تر کنیم از اینجا. یادش بخیر واقعا. اینجا رو می‌بینی؟ اینجا رو آجیتون تمیز کرده. اینجا رو آجیتون تمیز کرده. اون چیزه نوار؟ جویز yok mu? شکلات داره؟ همینا رو بگیم. o zaman 3 tane bunları. داستان یه رستوران هم باید براتون تعریف کنم که پایین‌تره و بریم ببینیم هنوز هست اونجا یا نه. شاید اونجا هم دیگه نباشه ولی یه داستان جالبی داره براتون تعریف کنم. این شبیه چیه؟ مانده کوفوکار بودش باش غذا می‌خوری اینجوری. برای یه دونه چوب کامرامنمون هم خودم. چقدر به خدا میریزه داره. Yer misin? Yarısını sana ver. Bana yok. Aşık alma. İster misiniz? Evet, bana ver abi. Abi böyle çek bir de. Kanka sizin ailede. Hadi çıkar. Afiyet olsun. Yani نوش جونه. من چون تشنم بود دادم بچه‌ها. می‌خوردم کبیر می‌شدم. بچه‌ها یکی از بدترین منطقه‌های این شهره و این خیابونه رو که بری بالا تا یه فرشویه. می‌بینی چه شکلیه؟ یه فرشویه. این فرشویه نیاز به کارگر داشت. واقعا اومدی اینجا؟ نه اومدم گفتش که خونم بهت میدم و اینا با حقوق روزی 30 لیر. فرش بشوری 30 لیر. بعد رفتم بالا دیدم دیگه خیلی منطقه داغونه و اینا و خونه هم که میخواست بده کفش آب بود قشنگ دیگه. اصلا گفتم امکان نره اینجا بشه زندگی کرد و کار کرد. خلاصه این یه دونه کار نکردم ولی
اینجا خیلی خطرناکه. دوران جالبی بود. آره اینجا منطقه‌ای بعد این شهر تقریبا که نه بدترین منطقه این شهر. خیلی اتفاقی رد شدیم دوباره از همین مغازه سرنبشیه زدن کوبیدن ساختنش دارن میسازنش. یعنی یکم قرار خونه شه نمیدونم، ولی خاطرات من دفنه زیر این خاک زیر بتون های هلاک این بی ام رو 77 بی ام 777 کامل میشه. اینجا یه گیم نت باید باشه این ور خیابون که من فکر کنم اولین عکسی که تو پیج کوکسر گرفتم اونه. یه عکسی داشتم که یه کلا بافتنی سرم بود، بغلم مثلث مربع ضرب در دایره چیز بود، پلی استیشن. فکر کنم این بوده جمع شده نمیدونم. بکش سیاه بود؟ آره آفرین. بذار ببینم هست هنوز. نه فکر کنم نیست، جمع شده. ولی خیلی شاید هم خیابون بغلی بوده نمیدونم. ولی یادم یه بار اینجا دنبال کار میگشتم و دنبال خونه که خونمون رو عوض کنیم چون اونجا خیلی نمور بود. بعد یه دونه دونر کبابی بود اینجا، یه جا اینجا بود، اونم فکر کنم جمع شده. حتی سر کووید همه اینا جمع کرد. یارو داشت این کبابای دونره رو میبرید، من اینجوری وایساده بودم نگاه میکردم و وای چقدر این بوی کباب میخورد به مشام من. گشتم بود، 1 لیرم پول نداشتیم غذا بگیریم بخوریم. خیلی دوران سختی بود واقعا بد بود واقعا. دوست داشتم الان بود اونم بود میرفتم ازش یه دونه دونر کباب میخریدم. دل سیر میخوره. آره ولی نیست. راجب اینام بگو. مینیبوسا این مینیبوسا بهش میگن دلموش. حتی تو اون ولاگی که با تو یالوار کرسی هم موام بلونده سواره اینا میشم. تو این شهر باید با اینا فقط بری بیای. تو این شهر فقط صورتیه نه؟ آره تو این شهر رنگش صورتیه، شهرهای دیگه نیست. خیلی عجیبه. این درخت‌ها رو می‌بینید اونجا دور تا دور این خیابونه؟ همیشه یه عالمه پرنده اونجا هن که دارن پیپی میکنن، قشنگ میندازن. بهش چی میگفتن؟ چلقوس میگفتن؟ چی میگفتن خدا؟ هر روزم میشونه. بعد پارسا یه بار یه دونه کلاه صورتی خریده بود، هی داشت دوستاش باش عکس بگیره اینا دوشنبه بازار. تا اومد اینجا رد شه که بره مثلا خونه عکس اینا بگیره، یه دونه کلاغه یه جوری رید روی کلاه کلاه رو همینجا انداخت تو سطل. هیچ وقت یادم نمیره اونو واقعا. خیلی باحال بود. کلاغای اینجا هرسی. اصلا این خیابونه که من میترسیدیم رد بشیم. تفنگی می‌ریدن. با استرس. بازارم دوشنبه بازار اینجاست. ما میومدیم میچرخیدیم. چهارشنبه بازار بود یا جمعه بازار بود؟ چی بود؟ چهارشنبه بود. خب اینجایی که میخوام بهتون نشون بدم یه جای خیلی عجیبیه. من مامانم خیاطی بلد بود و اینجا کار پیدا کرد. ببینم هنوز هست این نکبت این یارو. این از ساعت 8 صبح وای نمیشه رفت. بذاریم تو این اتوپارکی دقیقه وایسیم. یه تولیدی لباس بود که مامانم اینجا خیاطی میکرد و الان شده یه مغازه. بعد از ساعت 7 تا 8 صبح تا 7 تا 8 و 9 شب روزی 20 لیر. بعد یادم به منم گفته بود تو هم بیا سر کار و من کارم این بود که دکمه‌های لباس رو به هم دیگه چف می‌کردم، این رولاشو مثلا روزی 20 تا رول. و یادم همون روزی که اومده بودم روز اول انقدر اینا رو فشار داده بودم تمام دستام قرمز شده بود، ترکیده بود کل دستام. و به من می‌خواست چقدر بده 15 لیر همچین چیزی که گفتم واقعاً فایده نداره. بعد این حقوق مامانم هم نمیداد، یعنی مامانم این همه کار میکرد حقوقش هم درست نمیداد و من یادمه واسه حقوق یه روزش که 20 لیر بود من و پارسا از ته شهر تا اینجا هر روز پیاده می اومدیم چون نمیتونستیم پول نداشتیم که با وسیله نقلیه بیایم. پیاده می اومدیم تا اینجا هر روز که ازش پولو بگیریم، پولی که کار کردیم رو بگیریم و نمیداد، میگفت ندارم و آخرش هم نداد. آخرش هم اون 20 لیر رو نداد و من آدم کینه‌ای نیستم، همه رو میبخشم ولی خیلی سخت گذشت. شما یک روزی؟ آره خوبی؟
بچه یه همینطوری خوبی؟ چطوری؟ فکر می‌کردی رو با دو چرخ رد چینی تصادف چه خبر؟ باورم نمیشه. قربونت برم. اسم چیه؟ یوسف. یوسف. تو من داریم یه ولاگ میگیریم تا هم تو ولاگی. دوست داری؟ ماسکتو در بیار ببینم. سلام. سلام. یوسف. یو. من و یوسف در یک بار. وای. چند سالته؟ باورش نمیشه. 11 سالته؟ بله. داشتی دو چرخ سواری میکردی؟ آره داشتم میرفتم خونه. تلفن داری؟ نه. خونه‌تون نزدیکه آره؟ یه دقیقه مادرم اونجاست میرم تلفنش میگیرم. برو بیا من. برو از ما هست. برو زود بیا. زود بیا. همینجوری که داشتم این پسر کوچولو رو میدیدم خواستم بگم که اینجا حالا زیادم چیز نمی‌کنم نفهمم. اینجا یه تولیدی لباس بود، بعد مامان من اینجا کار پیدا کرده بود، بعد برای من و پارسا هم کار پیدا کرده بود که بیایم اینجا و کار اتو کشی و اینا. وقتی میومدی اینجا یه ماه اول بهت حقوق نمیدادن، از ماه دوم بهت ماهی 600-700 لیره پول میدادن. من فکر کنم اومده بودیم اینجا من و پارسا همیشه سر و وضعمون خوب بود. وقتی اومدیم اینجا توی وارد این سالن اینجا شدیم یهو همه خودشونو درست کردن. اینا فکر کردم مثلا ما یه چیزی چی میگن نظارتگر مأموری اومدیم نظارت کنیم اینجا چه خبره. بعد رفتیم پشت میز اتو شروع کردیم اتو کشی کردن. بعد هر روز 4-5 تن لباس بچه می آوردن گونیای انقدی زیاد. اونا رو بعد تو یه روز ما اتو میکردیم. وای یادم نمیره واقعا چقدر سخت گذشت. انقدر بد بود. سر زنگ ناهار من و پارسا دویدیم اومدیم بیرون. اینجا اومدم بیرون. اومدیم بیرون که چیز کنیم یه نفسی بکشیم و اون پنجره رو می‌بینی اون بالا صابکاره اونجا داد می‌زد میگفت بدوید بیاید سر کار. نه پنجره اون بالا. الان میان یه چیزی به اون میگن. اون پنجره داد می‌زد میگفت بدوید بیاید سر کار. و ما انقدر سخت گذشته اون از اینجا پیاده رفتیم تا ته شهر 2 ساعت پیاده روی دونه به دونه مغازه‌ها رو گشتیم دنبال کار پیدا کردیم کار خوب پیدا کرد. ببین با این آقا پسره یوسف بود اسمش. آره. سلام. حالا شما میگم بچهای من که کلا دیوونه خودتون کردید. یعنی کلا گوشی لپتاپ دستشون باشه یعنی شبانه روزی شما رو نکنن سیر نمیشن. لطف دارم. اینقدر نگاه میکنم میگم بابا بس شدم. بیا یک سری با یوسف. بله. آقا یوسف گل. ماسکی تو بردار. آره. شما مگه نباید استانبول؟ چرا اومدم اینجا ویدیو بگیرم که تو هم تصادفی دیدی. تو هم هستی تو ویدیو. آره. بیا. وای باورم نمیشه. اون پسره رو رفته بود پیشش توی ازمیر. گفتم کاش که آریا پیش منم میومد. کنه خدا بیا وسط. بیا وسط. مامان این طرف ببین. قربانشون چاکریم. موزه خدا بیا موزه باش. مراقبت کن. خدافظ. قربانشون. و اینجا هم جایی بود که من یوتیوب هم تقریبا دیگه رشد کرده بود و کلی ویدیو میذاشتیم. اولین خزوخیله و اینا و اولین روم تور من توی این خونه بود، توی این بالکنه. میبینین؟ اگه اولین روم تور من دیده باشید موامم پلاتینوم بلانده که دارم رکورد میکنم. اون تراسه کجا بود آریا؟ آره نه همین تراسه هست. همین که سقف داره؟ سقفش کردن. آره سقف ساختن براش. این بود و این بود یا نه این بود ببخشید این بود. چون مدرسه هم نشون میدی توش. آره این بود و همیشه ویدیو میگردی اساس کشی وقتی می‌خواستیم اساس کشی کنیم سر کار بودم زنگ زدم پول نداشتیم کارگرینا بگیریم. یعنی اون موقع هم خیلی درآمدی نداشتم یوتیوب. شاید مثلا ماهی 700-800 لیره شاید یارو مثلا می‌خواست 500 لیره بگیره اساس کشی. بعد یارو اومد وسایلمون رو ول کرد دم این کوچه رفت. بارون هم گرفته بود. بعد زنگ زدیم به مهدی از سر کار پا شد اومد کمک ما. بعد یه جعبه بهش دادیم تمام مثلا چینی‌ها و ظرفای با ارزشی که مثلا از مادر بزرگم بود و برای مامانم یادگار و اینو این دستش گرفت اومد ببره زیرش خالی شد همش ریخ شکست. همون اومدم بیرون رفتن خونه.
آقا خیلی سودالی قالون مهدی امروز هم تولدشه. تولدت مبارک میگم. تولدت تبریک میگم. مهدی خیلی خیلی همیشه حواسش به ما بود و خیلی وقتا خودش هم مهدی خیلی بچه زبلی بود، خیلی از ما زرنگ‌تر بود و ترکیش اینا هم اول عالی شده بود، بعد کار پیدا میکرد. ما ترکی بلد نبودیم ولی یادمه که خیلی وقتا میومد خونه ما با دست پر میومد غذا مزا مثلا میگرفت که داره میاد با هم بخوریم، یا خیلی وقتا مثلا به اون پول قرض میداد و اینا. مثلا همین من همیشه مهدی رو مثل یک برادر خونی برادر فور لایف. خیلی این بچه از این بچه دلپاک‌تر تو جهان نیست واقعا. نمود از این خونه و با بالکن بچه بالکن داشت میزی گل کوچیک بزنه. خیلی گنده بود. از اینجا معلومه دو دهنه است، خیلی خفنه. این آخرین خونه‌ای بود که من توی این شهر زندگی کردم و بعدش رفتم استانبول. خب یکی دو سال اینجا موندم. تو همون یکی دو سال خیلی دیگه یوتیوب هم رفت بالا، مثلا بعد خز و خیلا و رد دد ردمشن و اینا دیگه اینجا ترکید و یادش بخیر، دوران باحالی بود. بریم سراغ ادامه ویدیو. یادش بخیر اینجا بسکتبال بازی می‌کردیم، دوران علافی با توپ فوتبال تو کوچه پیدا کرده بودیم. بعد کلیپ ساختمش پارسا هم اینجاست. آره دقیقاً با رودبنی بود کلیپ. ای خدا موزیک رو دارم میسازم. خب و میرسیم جایی که همتون میدونید، خونه ای که من توش یوتیوب شروع کردم اینجا بود. که نم داشت ما تصمیم گرفتیم بیایم اینجا. نقطه آخر شهر، یعنی اینور دره بود، الان یه ذره خونه مونه ساختن. اینجا دره بود دیگه، طبیعت و دشت و اینا بود و اینجا خونه بود که ما گرفتیم، نوساز بود. مامانم کار پیدا کرده بود اینجا، هم یک کوچولو 100 لیر گرونتر از اون بود. بعد من اومدم اینجا و پارسا هم اومد دیگه، اومد ترکیه پیش ما. یادش بخیر. و اون موقعی که ما اومدیم اینجا، وقتی که این خونه رو تازه ساخته بودن، بعد تا 6-7 ماه هنوز کابل کشی تلفن و اینا نداشت، پس اینترنتی هم در کار نبود. اینترنت موبایلم خیلی گرون بود، خیلی. بیا اینور ماشین اینترنت موبایلم خیلی گرون بود، واسه همین هر وقت میگرفتیم مثلا 2-3 گیگ میگرفتیم، همون 2-3 روز اول تمام میشد. و من 6-7 ماه بدون اینترنت زندگی کردم و مامانم هم صبح تا شب سر کار بود. من سربازی نرفتم ولی اینجا واقعا مرد شدم، یعنی آشپزی یاد گرفتم، از بیکاری خونه رو تمیز می‌کردم چون مامانم سر کار میرفت. آشپزی یاد گرفتم که وقتی مامانم میاد غذا درست کرده باشم واسش، حداقل گشته نباشه وقتی میاد خونه، اینم زحمت میکشه. و صبح تا شب کارم این بود که یا تلویزیون ببینم یا بیدارشم صبح بیام. و تنها رفیق من اون روزا، کسی که باش کل تایمم میگذروندم، کسی نبود جز کاپیتان که وقتی منو دید کلی دوید و اومد سلام چطوری؟ الان کلی توپولی شده و چاق شده. نژادش هم گلدن ریتریوره که برای اون خونه است، همسایه‌مون. و من و کاپیتان همیشه با هم بازی می‌کردیم. بیا اینور کاپیتان. و کاپیتان بود که همیشه با من همه جا بود، حتی لب ساحل هم من می‌رفتم با هم می‌دوید، میومد لب ساحل میشست بغل پای من، دوباره با اون برمیگشت. خیلی جالب بود. کاپیتان خوشگل من. الان یه ذره پیر شده، قبلا لاغرتر بود. برید بریم یه ساعت توی این خونه ببینیم در وا میشه. ترسپاسینگ. این پنجره رو ببین. ولی ببریم توش آدم.
نمیخوای رمز در امتحان کنیم اینو خودشه؟ خونه‌مون نیست. این پنجره رو دیدین؟ این پنجره همون پنجره‌ای بود که ویدیوی خداحافظ آپاراتو که گرفتم یا ویدیوهای واکثوری که میگرفتم کف زمین میشستم توی هال، این پنجره ها پشتم بود. یه بار دیگه میخوای نشون بدم؟ اینجا هم دوران اوقات فراغت من بود. میومدم میشستم توی این آلاچیقه با کاپیتان و بقیه گربه، 15-16 تا گربه ما داشتیم، میومدن اینجا غذا نشن پشت در پنجره‌مون. بعد خب خودمون وضع مالیمون خوب نبود، ولی همیشه خیلی وقت شده بود از غذای خودمون میزدیم به گربه و اینا غذا میدادیم. خیلی وقتا هم کاپیتان که الان اینجا میبینیش داره با ما میاد اینا خیلی وقتا هم آقا کاپیتان میپرید غذای این بنده خدا رو میخورد، اونا هم فرار میکردن. ولی همیشه هیچ وقت نشد ما یه وعده غذا اینا رو عقب بندازیم، با اینکه شاید خودمونم غذا نداشتیم، یعنی غذا خودمون رو میدادیم به این گربا. نیما کسی که داره الان از من فیلم برداری میکنه خودش همسایه‌مون بود، خونه‌شون اینجا بود و یادشه که من چقدر تلاش میکردم برای این موضوع. یادته هر وقت می‌خواستید برید بیرون من داشتم ویدیو رکورد می‌کردم. ما می‌کردیم ویدیو رکورد می‌کردم. از سالن می‌کردمشون بیرون گفتم ویدیو می‌خوام رکورد کنم. ولی لحظه آخری همچین اتفاق هیچ وقت فکرش نمی‌کردم. خدا وکیلی هیچ وقت فکرش نمی‌کردم. هیچ وقت. آها اون موقعی که اینترنت نداشتم صابخونمون خالش الان درختام خیلی بزرگ شده اینجا. خوش بود اینجا. اون موقعی که من اینجا زندگی می‌کردم این خونه نبود. بعد اون خونه خاله صابخونه‌مون بود و پسورد وای فایشون رو داده به من اونا اینترنت داشتن. من روزا خیلی وقتا تو سرما شاید میومدم وای میسادم اینجا اینجوری و وصل میشدم به وای فای اون خونه با یه دونه سیگنال با سرعت خیلی کم و از اینترنت استفاده می‌کردم. دقیقاً از اینجا تا اون خونه. وای میسادم اینجا و اینترنت استفاده میکردم چون اینترنت نداشتیم و نمیتونستم وصل کنن. اینجا هم خبری از وای مکس و ماهواره‌ای و اینا نیست، فقط یه ADSL دارم. خیلی دوران سختی بود انصافا و الان که میام اینجا یه حس خوبی میگیرم که از کجا رسیدم اینجا. مردم هم دارن نگاه میکنن تو خونه هاشون چه راهی رو رفتیم و رسیدیم اینجا با کمک شما. البته و خودم هیچ وقت فکرش نمیکنم یوتیوب تو ایران جا بیفته و مثل امروز بشه. خیلی انرژی خوبی داره برام، انگار تمام انرژی منفی ها اینجا به دوره چون من خودم رو اینجا پیدا کردم. واقعا به فکر این افتادم که ویدیو یوتیوب رکورد کنم چون خیلی به گیم علاقه داشتم و داستان اون ایکس باکس و اینا رو هم میدونید که چی شد که به دستم رسید. دوست دختر قبلیم برام فرستاده بود از امریکا. شروع کردم به ویدیو رکورد کردن، یعنی علاقه داشتم به این کار که پارسالی داداشم برادر تنی، بله برادر خونی من و پارسا از یک مادر رو پدریم. خیلیاتون فکر می‌کنین رفیقیم با هم. پارسا به من خیلی انرژی داد و گفتش که آره بیا ویدیوهات رکورد کن. برام یه نور درست کرد رو جعبه کفش شد، من یادمه لامپ و کاغذ روغنی شد مثل سافت باکس و ازم ویدیو گرفت و حتی همون ویدیوهای اولی رو پارسا برام ادیت کرد و گذاشتیم بالا روی یوتیوب و همون روزم یه کامنت گرفتم تو یوتیوب که اولین ویدیو مقایسه کنترلر کنسولای ایکس باکس وان و PS4 بود که اونجا بود آغاز فعالیت آریه کوکسر در یوتیوب و از این خونه شکل گرفت. بیاییم براتون لیلا شد. میدونی این موقعی که ما بودیم اینجا همش گل بود، نرا خوشگل نبود ولی وای تمام خاطرات هم داره جلوی چشم میاد و یه بغضی گرفت. نه بغض نگرفت ولی احساساتی شدم. میدونی چی میگم؟ یه انرژی توی یه هدف و یه انرژی و اینا توی من جون گرفته بود که انگار که حالا دیگه زندگیم هدف داره. چون میدونید من قبل از یوتیوب شروع کنم افسردگی داشتم واسه این شرایط و اینا و با این و قد 195 سانتی متر قد شده بودم 48 کیلو
48 کیلو با این قد 195 سانتی. اصلا خیلی موهام هم یادمه یکی دو سه بار ریخته بود پشتش حتی از این موضوع. و اینجا من خودم رو پیدا کردم. یوتیوب که شروع کردم اون موقع که درآمدزایی نداشت، یادمه وقتی پول در آوردم دویدم به مامانم گفتم تو یوتیوب استودیوم زدم، گفتم وای مامان با این ویدیوهایی که درست کردم در مورد گیم و این چیزها 1 سنت پول در آوردم از یوتیوب. و مامانم بهش گفت واه خیلی خفنه و ادامه بده و اینا. خیلی خوب بود چون خانواده‌ام خداوکیلی همیشه پشتم بودن توی این موضوع و حمایت هم میکردم و خیلی متشکرم ازشون، از تک تکشون، تمام خانواده‌ام. این دوران خوبی بود. نه اتاق پارسا بود. اینجا میگیرم شاید توش آدم باشه. اونها پشت. کاش میشد برم توی این خونه. ولی تک تک ویدیوهای قبلی مثلا واکتوری رزیدنت ایول 7 هیتمنا یا واچ داگزا، مس افکت آندرومدا یا خیلی از ویدیوهای دیگر رو ببینید. اولین سعی کن نخندی، کلا همه اینا توی این خونه رکورد شده. بابا تو هم از اینجا جلوی همه بچه‌ها